What language are you gonna speak in? Persian. Persian. How do you say hi in Persian? Salam. Ah. Salam. Salam. Aziza. That's cool. Yeah, that's really cool. Yeah, and right now we're talking about getting an IELTS. You know what IELTS is? No. You have no idea. اگه الان دارید این ویدیو رو میبینید احتمالاً مثل من چند ماه گذشته ذهنتون درگیر یک سری سوالاتی درباره آزمون آیلتس شده. اینکه کجا آزمون آیلتس رو ثبت نام بکنم، چقدر برای آزمون آیلتس لازمه که درس بخونم، چند ساعت در هفته باید واسش وقت بذارم، از چه منابعی استفاده بکنم، کلاس برم یا نه، معلم خصوصی بگیرم یا نه، پکیج های آموزشی تهیه بکنم یا نه، خودم میتونم به تنهایی آزمون آیلتس رو بخونم و اینکه به صورت کلی چقدر طول میکشه که من بتونم اون نمره آیلتسی که میخوام رو بگیرم که بعد برم ادامه بدم به اون مسیری که توش قدم برداشتم و آزمون آیلتس رو براش نیاز دارم. آزمون آیلتس اتفاق خیلی سرنوشت سازی میتونه باشه برای خیلی از افراد، به خاطر اینکه توی مهاجرت تحصیلی لازمه، توی مهاجرت کاری لازمه و توی یک سری سناریوهای خاصی برای اینکه توی یک سری شرکت‌های خاصی توی ایران بتونید که یک شغلی رو دریافت بکنید، آزمون آیلتس رو بهش نیاز دارید و باید یک نمره حداقلی رو درش کسب بکنید. واسه همین من این ویدیو رو ضبط کردم که با شما تجربه‌هام به اشتراک بذارم و ببینیم که آزمون آیلتس اصلا چی هست، چی کار باید کرد براش. به خاطر اینکه آزمون آیلتس چیزی هستش که خیلی هامون میشناسیم در دوستان، در آشنایان و در اعضای خانواده، شاید که افراد زیادی هزینه‌های گزافی میکنن براش، زمان خیلی زیادی میذارن، زحمت خیلی زیادی میکشن برای این آزمون آیلتس، ولی باز به اون نتیجه‌ای که میخوان پس از گذشت مثلا شاید یک سال و نیم نمیرسن بازم و اون آیلتسی که برای مهاجرت میخوان، اون آیلتسی که برای پذیرش گرفتن از یک دانشگاه خاصی میخوان رو به دست نمیتونن بیارن به این راحتی. پس با من همراه باشید و فکر کنم سلام نکردم. سلام به اولین ویدیو کانال یوتیوب من، خیلی خوش اومدید. ارشیا هستم، 19 سالمه، ساکن کشور کانادا هستم، کمتر از 6 ماه البته، و اینجا مشغول به تحصیل هستم، رشته پرکتیکال نرسینگ. و اینکه چند ماه پیش از این که مهاجرت بکنم، یعنی از کشور خارج بشم، تصمیم گرفتم که مهاجرت بکنم و وقت خیلی کمی داشتم. آزمون آیلتس رو نیاز داشتم، آزمون آیلتس رو ثبت نام کردم و آیلتس 7 رو تونستم در عرض کمتر از 1 ماه و نیم بگیرم. واسه همین این ویدیو رو دارم ضبط میکنم، با شما به اشتراک بذارم که تجربیاتم رو بتونیم با هم دیگه استفاده بکنیم، کارهایی که کردم و نتیجه داده، کارهایی که باید میکردم و نکردم و کلا تجربیاتم رو میخوام که با شما توی این ویدیو به اشتراک بذارم. این یک خلاصه خیلی کلی بود در مورد من و اینکه چه آیلتسی گرفتم در چه مدتی، ولی بریم سراغ کلیات آزمون آیلتس. خب بریم سراغ آیلتس. لیسنینگ آیلتس در واقع از 4 تا بخش تشکیل شده که 2 تا بخش اولش بخش‌های نسبتاً کوتاه‌تری هستن و فضای آکادمیکی ندارن زیاد. بخش‌های 3 و 4 فضاشون آکادمیک میشه و به این شکل هستش که توی بخش اول و دوم، بخش اول به صورت دیالوگ هستش که معمولاً اولیش همیشه پشت تلفنه و سوم و چهارم هم باز اولیش به صورت دیالوگ هست و دومیش به صورت مونولوگه که توی بخش 4 دیگه اوضاع خیلی تخصصی میشه و یک پرزنتری رسما میاد، یک کنفرانسی در واقع، یک پرزنتی رو ارائه میده درباره یک موضوع کاملا آکادمیک و شما باید به اون سوالاتش جواب بدید. برای اینکه ما بتونیم کلا لیسنینگمون رو خوب بکنیم یا به صورت کلی بخوام بگم در واقع درباره همه اجزای زبان این صدق میکنه، ولی خب توی لیسنینگ خیلی بیشتر تاثیر داره. باید خودمون رو در معرض زبان قرار بدیم. یعنی مثلا وقتی که ما به دنیا آمدیم هیچ کدوممون به صورت دیفالتمون فارسی نصب نبوده، یا وقتی که به دنیا آمدیم کسی برامون معلم خصوصی نگرفته، کسی نیومده کتاب معرفی بکنه بهمون، جزوه بهمون بده که ما یاد بگیریم فارسی رو، بشنویم، بفهمیم و بعد بتونیم صحبت بکنیم. اتفاقی که افتاده اینه که ما انقدری غرق شدیم در زبان فارسی در زمانی که به دنیا اومدیم و در دوران کودکی که بودیم
که پس از یه مدتی مغز شروع میکنه خودش به تجزیه و تحلیل و آنالیز کردن چیزایی که میشنوه و شما بعد از یه مدت میبینید که ناخودآگاه دارید میتونید فارسی حرف بزنید. اگر شما میخواید که زبانتون به صورت طبیعی رشد بکنه، به صورت طبیعی پیشرفت بکنید توش، بتونید انگلیسی فکر بکنید بعدن که دارید انگلیسی صحبت میکنید یا انگلیسی مینویسید و به صورت کلی طبیعی بخوایم این زبان رو ببریم بالا سطحش رو، باید ما همین کار رو بکنیم و باید خودمون رو در واقع در معرض زبان قرار بدیم. چون که اون بحث کتاب رو همه استفاده میکنن، یعنی این همه آدم توی کشور هستن، این همه مؤسسات مختلف هستش، این همه آدم سالانه آزمون آیلتس میدن چندین بار بعضیها و خب همشون سراغ اون کتاب‌های مختلف مطمئنن میرن، مطمئنن میشینن تمرینات مختلف آیلتس رو ازش استفاده میکنن. دلیل این که نمیتونن از اون مهارتی که به دست آوردن حالا استفاده بکنن سر جلسه اینه که به صورت طبیعی یادش نگرفتن. واسه همین ما وقتی که میخوایم بیایم به صورت طبیعی یاد بگیریم، اون کتاب‌ها و فایل های صوتی که برای آیلتس هستن کاملا جای خودش رو داره. ما باید بیایم خودمون رو با استفاده از چند ابزار رسانه‌ای که خدا رو شکر به لطف اینترنت این روزا همه جا ریخته استفاده بکنیم که خب اولیش در واقع میشه گفت ویدیوهای انگلیسی یوتیوب هستن. بعد از اون که خیلی فوق العاده ویدیوهای انگلیسی یوتیوب که حالا توضیح میدم چرا که این رو اول گفتم. بعد از اون در واقع پادکست هایی هستن که برای زبان انگلیسی طراحی شدن. بخش پنجمی که هستش که من وقتی با افرادی که میخوان زبان رو شروع کنن، از دوستان نزدیکم مثلا وقتی ازم سوال میپرسن، موزیک هستش، در واقع موسیقی هستش. به نظر من موسیقی اصلا چیزی نیست که بتونه کمک کنه به شما برای لیسنینگ. نمیگم گوش نکنید، موسیقی انگلیسی خب خیلی خوبه اگه گوش میکنید، اگه میفهمید همه چیزا که دمتون هم گرم، عالیه اصلا. ولی چیزی که هستش اینه که شما توی فارسی خودمونم نمیتونید به یک نفری که فارسی بلد نیست بیایید با استفاده از موزیک هایی که هستش فارسی یاد بدید. یا مثلا همینجا کسایی که به دنیا آمدن اینجا زبان انگلیسی زبان مادریشون بوده و اینکه تمام زندگیشون فقط زبان انگلیسی بوده، یک سری از آهنگا رو نمیفهمن که این خواننده زبون بسته داره چی میگه و مجبورن برن لیریکس رو نگاه بکنن. واسه همین اصلا اتفاق منطقی نیستش که شما انتظار داشته باشید که این موزیکی که کسی که نیتیو هستش گوش میده یه سری جاهاش رو نمیفهمه رو شما باش بخواید لیسنینگ یاد بگیرید. قطعا دو تا موضوع مجزا هست. همونطور که ما توی ایران خودمون توی فارسی خودمون مثلا توی دهه 80 یه 70 میلیون فکر میکردن که شادمهر عقیلی داره میگه سبد منم که میشکنم، در صورتی که سبد نبود، سبب بود. یا مثلا عمو زنجیرباف زنجیر رو که میباخت پشت کوه نمینداخت، پشت کول مینداخت. و خب ما هممون این رو اشتباه میشنویم و اسمش اینه که خب مثلا توی ایران به دنیا آمدیم، توی ایران بزرگ شدیم، زبان پدر و مادرمون فارسی بوده، زبانی که باهاش بزرگ شدیم فارسی بوده، زبانی که تو مدرسه فرا گرفتیم فارسی بوده. باز نمیشه با چیزهایی که ملودی دارن و آهنگ دارن و در واقع جوری ساخته و پرداخته شدن که وزن دو تا چیز با هم دیگه جور در بیاد لیسنینگ انگلیسی رو تقویت کرد. اما بریم سراغ ویدیوهای یوتیوب. ویدیوهای یوتیوب فوق‌العاده هستن. چرا؟ چون شما با یک دریایی از محتوا مواجه هستید که این محتوا درباره هر زمینه‌ای که شما فکرشو بکنید هستش و اگه شما علاقه خودتون رو پیدا بکنید توی این در واقع بازار یوتیوب، توی مارکت یوتیوب، باعث میشه که ناخودآگاه بخواید که برید و اون ویدیوی انگلیسی رو بشینید نگاه کنید. ناخودآگاه وقتی که تفریحتون بشه دیدن اون ویدیو، اون سبک ویدیو که هستش توی یوتیوب که سبک مورد علاقتون هستش، شما ناخودآگاه یه تایمی رو به عنوان تفریح اختصاص میدید به این ویدیوهای یوتیوب، ولی ناخودآگاهتون داره میشنوه و ناخودآگاهتون داره یاد میگیره. اتفاقی که واسه من افتاد توی لیسنینگ، خب من خیلی دیر کلاس زبان رو شروع کردم به یه سری دلایلی که حالا بعداً توی ویدیوهای بعدی میگم. اعتماد به نفسشو نداشتم مثلا برم سر کلاس، هر چقدر والدینم اصرار میکردم و وقتی رفتم سر کلاس از همه خیلی بزرگتر بودم چون خیلی دیر شروع کردم
ولی خب وقتی که رفتم چیزی که مواجه شدم باهاش این بود که لیسنینگ هم از همه بچه‌ها بهتر بود و هر چقدرم که ترم میرفت بالا با بچه‌های ترم‌های بالاتر نشست و برخاست می‌کردم می‌دیدم که من لیسنینگ هم در واقع خیلی بهتر از بقیه است و جالب بود که من تا اون موقع اصلا کلاس زبان نرفته بودم به اون شکل، لیسنینگ اصلا کار نکرده بودم، اصلا نمیدونستم لیسنینگ چی هستش. ولی اتفاقی که افتاده بود این بود که من وقتی که جوان‌تر که بودم، بچه که بودم، همین جوانم 19 سالم، بچه که بودیم آقا ما میشستیم چیز میکردیم، خیلی حس میکنم لفظ قلم دارم صحبت میکنم بچه که بودیم Well, Barry, those two things that Matt find it very hard to relate to human mind to build their thoughts. خب من بچه که بودم خیلی علاقه داشتم به تکنولوژی و کارم کل نصف بچگی من تقریبا به این گذاشته که من میرفتم توی سایت های مختلف زبان فارسی نقد و بررسی میخوندم درباره کنسول ها، لپتاپ ها و اسمارت فون ها. تا جایی رسید که من خب یه مقدار بیشتر با مثلا فضای یوتیوب مثلا آشنا شدم و فهمیدم یه عده کارشون همینه که میشینن این ویدیوها رو نقد و بررسی میکنن و کارم این بود که میشستم شبا قبل خواب مثلا یه تایم اضافه مثلا تو طول روز اگه داشتم میشستم این ویدیوهای مختلف رو مثلا نگاه میکردم. اصلا واسم مهم نبود اینا چی میگن، چون نمیفهمیدم که اینا چی میگن، هیچ کدومشون زبانی بلد نبودم به اون صورت، کلمه‌ای بلد نبودم به اون صورت. میشستم نگاه میکردم این ویدیوها رو فقط به خاطر اینکه مثلا از زوایای مختلف بتونم مثلا این موبایله رو ببینم و این اتفاق گذشت. من هر شب مثلا قبل از خواب یه سری ویدیوهایی با همین مضمون نگاه میکردم. یه روز به خودم اومدم دیدم من دارم میفهمم. بعد همین که فهمیدم اینو دارم میفهمم باعث شدش که کنجکاویم بیشتر تحریک بشه. رفتم ویدیوهای مختلف دیگر رو نشستم دیدم و دیدم که ای چه جالب، اینا رو هم دارم میفهمم. یعنی چیزی که میخوام بگم اینه که اتفاقی که واسه خود من افتاد این بودش که من هیچ وقت تلاش نکردم به اون صورت برای اینکه لیسنینگم خوب بشه. من یک تفریحی رو در زبان انگلیسی انتخاب کردم و بدون اینکه اصلا تلاشی بکنم، بدون اینکه اصلا به خودم ناراحتی وارد بکنم که وای چرا من اینو نمیفهمم، ناخودآگاه مغزم کاراشو خودش کرد و بعد از این مدت میفهمیدم. این اتفاق قطعاً برای مغز همه میفته، چیزی نیستش که من مثلا موجود خارق العاده باشم. مغز همه این کارو میکنه که شما وقتی در معرض یک چیزی قرار میگیرید میشنویدش، شاید اولش براتون شکل مثلا آدم فضایی باشه یا این شکل زبون آدم فضایی باشه، ولی وقتی که این زمان میگذره یواش یواش اون گره ها باز میشه و شما میبینید که دارید کلمه میشنوید، یه مش صدای نامفهوم نمیشنوید، دارید کلمات رو میشنوید و دارید در واقع با جزئیات خیلی خوبی هم میشنویدش. مبحث دومی که هستش بحث پادکست هاست. پادکست ها خب خیلی خوبن از این بابت که به شما معمولا، چون پادکست هایی که هستن مثلا مثل 6 Minute BBC، 6 Minute Englishی که BBC در واقع تولیدش میکنه، اینها برای زبان طراحی شدن و هر پادکست در واقع اختصاص داده شده به یک موضوع خاصی و اینطور سعی شده که یک کلمه، یک عبارتی، یک مفهوم جدیدی رو توی هر پادکست ارائه بده. از این بابت بی‌نظیره. کاری که من میکردم این بودش که صبح که بیدار میشدم یه دونه در واقع پادکست گوش میدادم، شبم که میخواستم بخوابم یه دونه پادکست گوش میدادم، وسطهای روزم مثلا خواب ظهرگاهی من داشتم یه دونه، اونجا یه دونه باز پادکست گوش میدادم. این پادکست گوش دادن رو اصلا دست کم نگیرید و چیزی که هستش اینه که فوق العاده راحته، چون از شما انرژی نمیگیره، از شما وقتی نمیگیره و لازم نیستش که کاری بکنید. شما مثلا صبح بیدار میشید، این پادکست رو مثلا هدفون رو میذارید تو گوشتون، پادکست واسه خودش هست، کلا 6 دقیقه است. حالا ولی مثلا فرض کنیم که طولانی هم باشه، پادکست برای خودش هستش، شروع میکنه به پخش شدن، شما مسواکتون رو میزنید، صبحونه‌تون آماده میکنید، نمیدونم سوار ماشین میشید، میرید سر کارتون، حالا چه رانندگی میکنید چه در واقع توی ماشین هستید، فقط فرقی نمیکنه، باز میتونید پادکست رو گوش بدید و شبم به همین صورت.
یعنی این پادکست ها رو اصلا دست کم نگیرید، چون یواش یواش مغزتون میبینید که کاملا به دو بخش تقسیم میشه. یه بخشی که داره انگلیسی میشنوه، یه بخشی که داره انگلیسی فکر میکنه و یه بخشی که داره فارسی میشنوه و فارسی فکر میکنه. و این انگلیسی فکر کردن بعداً توی اسپیکینگ شدیداً به کارتون میاد. وقتی که میرید میبینید که این مغز رو تحریک کردید با این پادکست ها، با این در واقع ویدیوهای یوتیوبی که دیدید که این مغز دیگه الان میتونه انگلیسی فکر کنه، همون انگلیسی فکر کردن رو به صورت کلامی خروجی میسازه براش و شما لازم نیستش که فکر بکنید فارسی و بعد بخواید توی ذهنتون ترجمهش بکنید. همچین اتفاقی دیگه مطلقا نمیفته وقتی که شما اون بخش مغزی که انگلیسی فکر میکنه رو فعالش میکنید. هوا به شدت سرده، ولی خب بریم سراغ بخش بعدی. در واقع بخش بعدی که پرزنت هایی هستن مثل تد تاک، خیلی بخش مفیدی میتونه باشه برای اون بخش آخر آکادمیکتون که شما گوشتون عادت بکنه با اون توناژی که در واقع دارن، با اون اینتونیشن هایی که دارن موقع پرزنت کردن، گوشتون آشنا بشه با کلماتی که آکادمیک هستن، که از این کلمات نترسید. این کلمات توی آزمون آیلتس سری کلماتی هستن توی اون بخش آخر که اصلا توی جوابهای شما نیستن، ولی کلمات قلمبه سلمبه علمی هستن. با این در واقع تد تاک دیدنه شما مغز خودتون رو در واقع تربیت میکنید که نترسه از این واژه‌ها، چون هیچ چیزی نیستن، اصلا کاری نیستن اکثر مواقع. یعنی از شما قطعا انتظار نداره کسی که سوالات آیلتس رو طرح کرده که مثلا اسم فلان کانی رو مثلا بشینید توی انگلیسی مثلا اسپلینگش رو بلد باشید بنویسید. ولی این عبارات رو وقتی که میشنوید سر جلسه، اگر آمادگیش رو نداشته باشید نمیفهمید که مثلا داره در مورد سنگ حرف میزنه، داره در مورد ماهی حرف میزنه، نکنه داره یک کلمه چند تا کلمه رو پشت سر هم سری میگه که من اینجوری مثلا میشنومش. اما فیلم و سریال که عالیه، اصلا بی‌نظیره. حتما فیلم و سریال ببینید. اتفاقا هم خیلی خوشحال میشن وقتی که میشنون که مثلا زبان انگلیسی مبحثیه که شما میتونید برای اینکه لیسنینگتون رو تقویت بکنید بشینید فیلم و سریال ببینید. ولی خب چیزی که هستش اینه هر فیلم و سریالی نباید ببینید و باید اون فیلم و سریال درست ببینید. چون مثلا دارم میگم سریال فرندز رو 80% ایران، مثلا مثال عرض میکنم، 80% ایران مثلا سریال فرندز رو نشستن دیدن، ولی خب همه این 80% مردم لیسنینگ خیلی خوبی ندارن. همه این 80% مردم توی آیلتس اگه امتحان بدن نمره لیسنینگ خوبی نمیگیرن. چه در مورد این صحبت کنیم که مثلا چه فرقی داره که مثلا چه جوری باید ببینیم این سریالا رو که بتونیم ازش استفاده بکنیم و اون بارش رو در واقع بگیریم. اولین نکته درباره فیلم و سریال اینه که ترجیحتون این باشه که سریال ببینید نه فیلم. وقتی که شما سریال انتخاب میکنید، حال چیزی که اتفاق میفته اینه که شما ناخودآگاه خیلی علاقه دارید که بشینید سریعتر قسمت بعد رو ببینید که ببینید چه اتفاقی افتاده و همین باعث میشه که اصلا توی اون برنامه لیسنینگتون خلل و فرج ایجاد نشه و کلا تخت گاز برید و از کل محتوای شنیداری فیلم استفاده بکنید به صورت منظم. اما چند تا نکته که سریال ها باید داشته باشن که سریال خوبی باشن، یکی این که باید انگلیسی که حرف میزنن انگلیسی به درد بخوری باشه. یعنی مثلا نمیدونم شما سریال وایکینگز نرید مثلا ببینید. دو اینکه باید یک فیلمی باشه که توش به اندازه یک سریالی باید باشه که توش به اندازه کافی صحبت بکنن. و منظورم اینه که نرید مثلا بره ناولا ببینید که مثلا یاد بگیرید با لهجه امریکن مثلا بعبع بکنید، یا مثلا نرید سریالی که نمیدونم شخصیت اصلیش درونگراست، زیاد صحبت نمیکنه، شخصیت دومش مثلا اختلال مثلا دو قطبی داره، باز با کسی صحبت نمیکنه. اینا نباشه. نکته بعدی اینه که چیزهایی که شما توی این سریال میشنوید و یاد میگیرید باید چیزهایی باشه که قابل استفاده باشه، باید چیزهایی باشه که شما احتمالاً توی آزمون آیلتس هم میشنوید. یعنی چی؟ یعنی مثلا سریال ریک اند مورتی خب اپیزودهای خیلی کوتاهی داره، سریال جذابیه، سریالیه که مثلا انگلیسی حرف میزنن، انگلیسی هم زیاد صحبت میکنن توش، ولی خب چیزی که هستش این کلمات رو شما بشینید بنویسید روی کاغذ، حدوداً 60% فضای سریال مثلا کاراکترهای مختلف دارن فحش میدن، یا مثلا حرفایی که میزنن حرفایی مثلا
دارای رد سنیه که خب شما اینا رو نمیشنوید هرگز توی آزمون آیلتس و توی اسپیکینگتون هم نمیتونید استفاده بکنید از این چیزهایی که یاد گرفتید. ولی مثلا سریال هایی که هست، مثلا بیگ بنگ تئوری، همین سیتکام ها سریال هایی هستن که در واقع از طرف شبکه اجازه بهشون داده نشده که یک سری حرف هایی رو بزنن، از یک سری خط های قرمز نمیتونن رد بشن و همین نکته باعث میشه که هر چیزی که شما میشنوید اون تو قابل استفاده باشه و اینکه وقتی که نویسنده فحش رو نداره، مثلا به جای اینکه یه خط توی یه خط مثلا منظور رو برسونه، مجبور مثلا 10 دقیقه مثلا 10 خط بنویسه، یه 2 دقیقه مثلا کاراکتر مجبور صحبت بکنه تا اون منظور بفهمه. و همین که این در واقع کاراکتر ما به جای اینکه مثلا بیاد احساساتش رو با حرفای خاصی مثلا سریع انتقال بده، میاد و طی مثلا چندین کلمه، طی چندین عبارت، طی یک سری اصطلاحاتی منظورش رو به بیننده میرسونه، خیلی به شما کمک میکنه در بحث اسپیکینگ. یعنی مثلا روی روز اسپیکینگ مثلا ازتون میپرسن که نظرت درباره مزرعه چیه؟ مثلا ممکنه شما توی فارسی هم الان ازتون بپرسن نظرت مثلا در مورد مزرعه چیه، وقتی که توی مزرعه میری چه حسی داری، نتونی احساسات زیادی رو بیان بدی، فقط مثلا میتونی بگی خوشم میاد دیگه، مثلا کیف میده مزرعه. ولی خب چیزی که هستش اینه که توی آیلتس خب شما باید صحبت بکنید، نمیتونید بگید که من مثلا تا حالا مزرعه نرفتم یا من خیلی حس خاصی درباره مزرعه ندارم. این اتفاق نمیتونه اونجا رخ بده توی اسپیکینگ آیلتس. شما به جای اینکه بیاید بگردید توی اون لحظه دنبال احساسات مختلفی که مثلا درباره مزرعه دارید، درباره گاو و گوسفند دارید، میاید یه احساسی که مثلا خیلی خوشم میاد، خیلی خوشحال میشم وقتی میرم در واقع توی مزرعه و حیوانات اهلی رو اونجا میبینم، این حس رو میتونید بیاید از اون شیوه هایی که کاراکترها استفاده کردن که خوشحالیشون رو نشون بدن توی جاهای مختلف سریال، از اون استفاده بکنید. و اگزامینر هم نگاه میکنه، کیف میکنه و خیلی هم هوشمندانه است، چون که شما زمان صرف این که احساس بگردید پیدا بکنید در مورد مزرعه نکردید و دارید صحبت هم میکنید در عین حال. یه سری نکته گفتیم اگه سریال داشته باشن خیلی خوب میشه برای لیسنینگ، که انگلیسی زیاد صحبت بکنن توش، یعنی کاراکترها منزوی نباشن، مثلا سریال همش اکشن نباشه یا مثلا سکوت نکنن چپ چپ به هم دیگه نگاه میکنن، بره ناولا و پلنگ صورتی نباشه. بعد چیز دیگه ای که هستش اینه که در واقع این کاراکترها از یک انگلیسی استفاده بکنن که واقعی باشه و توی دنیای امروز استفاده بشه. نکته بعدی این هستش که ترجیحاً توش یک سری خط قرمز هایی باشه و در واقع توش فحش دادن قدغن باشه از طرف شبکه، که کاراکترها مجبور بشن احساساتشون رو به شیوه های مختلفی بیان میکنن. چیزی که هستش که نمیدونم، فکر کنم یادم رفت، اینه که همه‌گیر باشه موضوعات، یعنی از اول تا آخر سریال مثلا درباره فروش شیشه صحبت نکنن. سریال بریکینگ بد سریال فوق‌العاده‌ایه، ولی خب در زمینه زبان انگلیسی اونقدری نمیتونه به شما کمک بکنه، چون که کاراکترها خب درباره یک سری موارد محدودی صحبت میکنن و اینکه موضوعاتی که استفاده میشه اصلا موضوعاتی نیستش که شما توی آیلتس ممکنه مثلا چه بحث لیسنینگ چه بحث اسپیکینگ بهش بر بخورید، چون لیسنینگ در واقع همون بیس اسپیکینگ شماست و ریدینگ هم همون بیس رایتینگه. شما تا موقعی که نشنوید نمیتونید صحبت کنید، تا موقعی که نخونید نمیتونید بنویسید. و سریالایی که همه این ویژگی‌ها رو داشته باشن میشن سیتکام ها. بهترین گزینه برای یادگیری زبان، برای تمرین لیسنینگ و برای تمرین اسپیکینگ سیتکام ها هستن که خب معروف تریناش فرندزه که خب همه دیدن، بیگ بنگ تئوری، آفیس و های مت یور مادر. از این سریال چجوری استفاده بکنید؟ وقتی که دارید یک سریالی رو میبینید و زیرنویس فارسی هم روشنه، مغزتون اصلا توجهی نمیکنه که اونجا الان داره چی میگه، چه اتفاقی داره میفته. امتحان کنید خودتون، وقتی که دارید یک سریالی رو میبینید و زیرنویس روشنه، مخصوصا زیرنویس فارسی، ذهنتون تمام و کمال میره سراغ اون زیرنویسه. واسه همین زیرنویس فارسی رو که اصلا حرفشو نزنید. ولی خب درباره زیرنویس انگلیسی خب خیلی ابزار خوبیه، از اونجایی که خب
ما داریم یاد میگیریم دیگه. قرار نیستش که تک تک کلماتی که توی سریال میگن، تک تک اصطلاحاتی که میگن رو بفهمیم، تک تکشون رو بتونیم بشنویم و تک تکشون رو بتونیم بنویسیم. قرار نیست همچین اتفاقی بیفته. ما باید یک رفرنسی داشته باشیم که برای اون رفرنس زیرنویس انگلیسی بی‌نظیره. ولی چیزی که هستش اینه که باز همون زیرنویس انگلیسی هم همون کار زیرنویس فارسی رو میکنه. یعنی شما ریدینگتون رو که نمیخواید تقویت بکنید، میخواید لیسنینگتون رو تقویت بکنید. وقتی که دارید انگلیسی نگاه میکنید و زیرنویس انگلیسی هم زیر روشنه، باز همون اتفاق میفته که مغزتون بیشتر توجهش رو جلب به اون زیرنویس میکنه و اون زیرنویس رو میخونه تا اینکه شما بشنوید. حتی چیزی که مثلا توی اینجا مثلا الان چند سالی هستش که باب شده اینه که یه سریا هستن که با اینکه نیتیو هستن، با اینکه با این زبان بزرگ شدن، با اینکه از این زبان از اولش عمرشون تا آخر عمرشون استفاده میکنن، ولی خب بازم حس میکنن وقتی که این زیرنویس نیست نمیتونن یه درصدی از اطلاعات رو در واقع بگیرن و دریافت بکنن. که توی یوتیوب مثلا سرچ بکنید دربارهش، مثلا هستش ویدیوهایی که مثلا طرف داره صحبت میکنه درباره اینکه چرا امروز هممون به زیرنویس نیاز داریم. خلاصه که شما زیرنویس انگلیسی هم استفاده نمی‌کنید و اون سریال مثلا فرندز رو که چون اسمش خیلی فرندز کوتاهه، من فرندز رو مثال میزنم و فرندز مثلا شما سریال اپیزود اولش رو پلی میکنید، میشینید نگاه میکنید بدون هیچ زیرنویسی. اگر نمیفهمید مهم نیست، اگر میفهمید دمتون گرم، اگر یه سری جاهایش رو نمیفهمید اشکال نداره، اصلا اهمیت نداره. هی بر نگردید عقب بگید وای من نمیفهمم، وای من مثلا چرا مثلا زبان رو زودتر شروع نکردم. اصلا این افکار منفی رو کاملا بریزید دور و فقط بشینید از سریال لذت ببرید. بشینید یک جوری ببینید که انگار دارید میفهمید. هر جاش هم نفهمیدید مثلا فلان کاراکتر چی گفت، نمیفهمید که دارن در مورد چی حرف میزنن، طوری وانمود کنید که میفهمید. حدس بزنید، با ذهنتون بازی بکنید و در واقع حدس بزنید با آزمون و خطا. بشینید اون اپیزود رو ببینید از اول تا آخر و تمومش کنید. خب بار اول رو دیدید، خسته نباشید، کارتون عالی بود. حالا واسه بار دوم یه دونه کاغذ بذارید کنارتون، زیرنویس انگلیسی رو هنوز استفاده نکنید و بشینید سریال رو یه دور سریع، یعنی اگه مثلا حس میکنید اینجاش مثلا من میدونم صحبت نمیکنن زیاد، اینجا رو بزنید جلو. اینجا رو من میدونم که خیلی خوب فهمیدم، نیازی ندارم، نکته‌ای نداشت به اون صورت، بزنید اونم جلو و سریع ببینید و اون جاهایی رو که حس میکنید نفهمیدید با بار اول دیدن، یا اینکه همین الان که دارید برای بار دوم میبینید باز هم نمیفهمید، رو روی کاغذ کنار دستتون زمانش رو بنویسید. زمانش رو که نوشتید حالا برگردید عقب، دوباره اون اپیزود رو از اول ببینید، ولی این بار با زیرنویس انگلیسی ببینید. با زیرنویس انگلیسی بشینید ببینید، همینجوری که دارید از فیلم لذت میبرید حواستون به اون، همچشتون به زیرنویس باشه که ببینید در واقع درست دارید میشنوید یا نه، و حواستون به اون تایمایی هم که روی کاغذ نوشتید باشه. همینطور که حواستون به این کاغذ هستش نگاه بکنید و وقتی رسیدید به اون دقیقه‌ای که مشکل داشتید درش، ببینید که دقیقاً مشکلتون با این نفهمیدنه چی بوده. چون دو حالت پیش میاد دیگه، یا اینکه شما میشنوید که داره چه کلمه ای رو میگه بازیگر، ولی معنی اون کلمه رو نمیدونید که این کلمه رو توی یک دفتری که مجزا برای این کار مثلا تدارک دیدید مینویسید این کلمه رو که بعدا برید دنبال معنیش بگردید و باهاش جمله بسازید و اون کلمه رو حسابی حرفه‌ای بشید. یا اینکه کلماتی که توی اون در واقع زیرنویس انگلیسی هستش رو همش رو شما بلدید ولی اصلا نمیشنوید یک سری از کلمات رو توی گفتار بازیگر. اینجا کاری که میکنید اینه که کل اون جمله رو مینویسید و اگر تونستید اون یک بخش رو مثلا حالا یه صداش رو ضبط میکنید یا دوباره میزنید عقب، صداش رو ضبط میکنید و این رو هی همینطور که دارید چشمتون روی متن هی اینو گوش میکنید که مغزتون یاد بگیره که مثلا وقتی این رو داریم میگیم این جمله رو مثلا یک نیتیو اسپیکری که میخواد سریع صحبت بکنه این رو به این شکل میگه. بعد از اون سعی بکنید که تکرار بکنید اون جمله رو تکرار بکنید و پیش خودتون فکر کنید که الان مثلا فرق این مثلا چیزی که من میخونم، چیزی که اینجا نوشته با چیزی که این آقا داره میگه، این خانومه داره میگه چیه.
آها مثلا اینجا اسوتی رو وصل کرده به هم، آها مثلا اینجا اینو نگفته، اینجا مثلا جیو نگفته، اینجاشو مثلا استرس داده برده بالا. همین جوری شما یاد میگیرید که بتونید به شیوه صحیح و سریع صحبت کردن رو یاد بگیرید و اینکه بتونید بشنوید راحتی. در انتها شما همه این کارها رو انجام بدید. همین پروسه در واقع یادداشت برداری کردن و همین در واقع کارهایی که میکردیم با فیلم و سریال رو روی ویدیوهای تد تاک، روی پادکست ها و روی اون ویدیوهای یوتیوب هم میتونید پیاده بکنید. اگر شما این کار رو بکنید و هیچ کتاب اضافی لیسنینگ، خب کتاب‌هایی که لازم هستن که اون کتاب‌های اون، حالا من ایران بودم 16 جلد بود که تمارین آیلتس کمبریج، حالا اونایی که کتاب‌های ضروریتون هستن، ولی برای لیسنینگ دیگه واقعا هیچ رفرنسی شما لازم ندارید. همین که از این رسانه ها بتونید به خوبی استفاده بکنید و این روی کاغذ بنویسید، کلماتتون رو همینجوری زیاد بکنید، مطمئن باشید توی اسپیکینگ و توی لیسنینگ توی کمترین زمان ممکن به بهترین نتیجه ها میرسید و اصلا لازم نیست برید کتاب های مختلف تمارین لیسنینگ آیلتس مثلا بخرید که بعد بشینید کار بکنید، بشینید متنش رو هی بخونید و استفاده کنید. همه اینها به اضافه اون کتاب های اصلی آیلتس که خب همه استفاده میکنن، برای این که شما بتونید یک نمره فوق‌العاده رو توی لیسنینگ آیلتس کسب بکنید کافیه. و امتحان بکنید، این رو امتحان بکنید، بشینید این کارهایی که با ویدیوهای یوتیوب، با سریال ها، با پادکست ها و با اون پرزنت ها هستن انجام بدید و بعد از یه مدت هر روز این کاری که انجام بدید برید سراغ، دوباره برگردید سراغ اون تست های آیلتس و نتیجهش رو میبینید که خودتون دارید میبینید که چقدر عالیه. یخزار واقعا هم خیلی سرد بود. اما این ویدیو طولانی همینجا به پایان میرسه و دلیل این که اینقدر طولانی شد این بود که من میخواستم همه نکاتی که خودم انجام دادم و همه اون نکاتی که حس میکنم مهمه ولی خب هر جای گفته نمیشه رو خدمتتون عرض بکنم و توی ویدیو جاش بدم. از این که تا اینجای ویدیو همراه بودید با من بی نهایت سپاسگزارم. امیدوارم توی آزمون آیلتسی که پیش رو دارید توی اسپیکینگ و لیسنینگش عملکرد درخشانی داشته باشید و توی تصمیماتی هم که در پی اون میگیرید موفق باشید. اما چنانچه این ویدیو براتون ارزش افزوده داشته، یک، خیلی خوشحالم، همین چیزیه که میخواستم، و دو، میتونید منو بازم خوشحالتر بکنید اگر اون دکمه لایک رو بزنید. سابسکرایب نکردید ولی خب حتما یه سر به چنل بزنید، چون پارت دوم ویدیوی آیلتس 7 در 1.5 ماه رو داریم که درباره ریدینگ و رایتینگ. قول میدم که کوتاه‌تره. و این که تا یادم نرفته بگم که ما توی این چنل فقط درباره زبان انگلیسی و آیلتس صحبت نمی‌کنیم، درباره اپلای کردن هست، درباره مهاجرت هست، درباره زندگی توی کشور کانادا هستش و درباره کلی موضوعات دیگه با هم دیگه توی این چنل صحبت می‌کنیم. تا ویدیو بعدی، من ارشیا هستم. ارادت.